از نشر نوارهای صوتی رئیس دارالنشای کمیسیون مستقل انتخابات تا نگرانی‌های مطرح شده در خصوص انتخابات آینده انتخابات ریاست جمهوری افغانستان. با توجه به حرکت‌های موجود، کاروان انتخابات افغانستان به چه مسیر در حرکت است و دموکراسی نیمبند افغانستان چقدر با آسیب پذیری‌ها و شکنندگی‌ها مواجه است؟ سلام شب بخیر به برنامه بازنگاه خوش آمدید. من امین بابک هستم و مهمانانم آقای امین فرهنگ، وزیر پیشین تجارت افغانستان و تحلیلگر مسائل سیاسی، آقای معین مرسیال، معاون حزب حق و عدالت، آقای محمد حسن شریفی بلخابی عضو مجلس نمایندگان و آقای جمال الدین بدر والی پیشین نورستان. بسیار خوش آمدید. آقای فرهنگ، خب با توجه به حرکت‌هایی که موجود است امروز، شما دیدین که از طرف استاد آقای عبدالله نوار صوتی رئیس دارالنشای کمیسیون مستقل انتخابات به نشر رسید در خصوص تقلبات و اتهامات دیگری هم موجود است، بحث بیرون شدن مردم به روی سرک‌ها و اعتراضات. حال کاروان مسیر سرنوشت انتخابات افغانستان شما به کدام مسیر در حرکت می‌بینید؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض سلام به شما مهمانان گرامی، همچنان بینندگان محترم. موضوع رو از دو نقطه نظر می‌خوایم که اینجا پیشکش کنم. یک، موقف ملت افغانستان است. مردم افغانستان در انتخابات در هر دو دوره به کمال شهامت نشان دادند که تصمیم خود را برای تعقیب، تعمیم و اکمال دموکراسی در افغانستان گرفتند و این تصمیم خود را توسط آرای خود تقدیم کردند و این آرا از نظر جامعه، از نظر جامعه سازی، ملت سازی و حکومت جدید و آینده افغانستان یک تصمیم بسیار پاک، نیک و بسیار عالی است که نباید کوچکترین خدشه به این وارد شود. این جنبه اول است که ملت افغانستان گویا برای جهان و برای همه نشان داد که ما اینمی راه دموکراسی را برای خود سراغ کردیم. ما در طول تاریخ 40 سال 45 سال اخیر خود نشیب فرازهای زیاد دیدیم، یکی از این به درد ما نخورد و اینمی راهی را که ما پیش گرفتیم، آینده خود را و تمام رفاهیت خود را و وحدت خود را به می را ببینیم. این وظیفه ملت افغانستان بود که این وظیفه خود را به کمال خوبی اجرا کرد. نکته دوم است که این آرایی که داده شد به نهادهایی که مسئولیت دارند که این آرا را حفظ کنند، یک امانت بزرگ است، یک امانت ملی است، اونا دستن در کار شدن تا نتیجه را بیرون بکشن و به مردمی که رأی دادن اعلان کنند که مطابق با رأی شما این نتیجه به دست آمد. از امروز روز انتخابات دوم متاسفانه که موضوع از دست گردانندگان پروسه انتخابات خطا خورد. ما شما دیدیم که به امروز روز واقعی رخ داد که ظاهرا اتر کلگی جلوه دادن گویا که موضوع بسیار ساده است و این میتونه زود حل شود و تمام مشکلات حل کنه. اما موضوع رو ما امروز اول میاد میاد که در این استودیوی شما شده بودیم که این خبر آمد، امروز سر از این ما بحث کردیم. امروز روز دمو بحث گفتیم که امی واقعا رخ داده این عواقب بسیار خطرناک داره، بسیار این موضوع رو به طرف بحران میکشونه، افغانستان به طرف بحران میکشونه. بهترین راه است که همون لحظه عمل میشد. همین کسی که اتهام سرش وارد شده آمده بود باید به حالت تعلیق در آورده میشد و موضوع مطالعه میشد. دلیل از این که حمایت صورت گرفت از این حرکت ها و در اغلب موارد از تمام روندها در افغانستان سوء استفاده صورت میگیره و بیشتر ریشه این مداخله ها و استفاده ها برمیگرده به حکومت افغانستان، فکر میکنید ناشی از چی است؟ ما فکر نمیکنم که تنها برمیگرده به حکومت افغانستان. حکومت افغانستان بدون شک به این بعض ملاحظات، یعنی بعض امیدواری های داره که اگر افغانستان وضعش حالت بحران بره شاید ادامه مانای ادامه قدرت بده که به این شکل اگر بحران به وجود میاد یکی افغانستان چی میشه، ملتش چی گفته، آینده این مملکت چی میشه، او برش مهم نیست. میگه ادامه قدرت باشه، ما پس به قدرت بانیم برای یکی دو سال. همینطور آوازهای هم وجود داشت. اما در عین زمان کاندیداها، همین دو کاندید پیشتازی که باقی ماندن و همچنان تمام نهادهایی که مدیریت کردن، مدیریت بسیار ناسالم کردن، متاسفانه باید بگوییم، پروسه انتخابات اینا هم باید است که از این نتیجه گیری میکردن. حداقل در یک مقطعی که دیدن که اینال خطرات کلان جامعه افغانستان را
تهدید میکنه. در اونجا باید متوقف میساختن و نتایج از این استخراج میکردن که پس امی پروسه که به طرف منفی رفته بود، برخلاف اراده مردم افغانستان به حرکت افتاده بود، این پس به مسیر صحیحش میآوردن. اما تا به امروز این کار نکردن. امروز ما میبینیم که یعنی مسائل از یا پس آمدهای ازی به اشکال بسیار فجیع و خراب بیرون میبرایه و امی عدم اعتماد مردم افغانستان را به نهادها، چی حکومت چی نهادهای انتخاباتی، به کلی برهم که شتار شده بود به کلی از بین میبره و این میتونه که افغانستان به طرف چنان بحرانه ببره که همگی خدای ناخواسته در آتش از بسوزید. آقای مرسیال، خب حمایت حرکت های خلاف قانون از طرف یک طرف قضیه و پاک کردن آتش از طرف دیگه قضیه، حال دقیق سیاسیون افغانستان چی میخواه از روند انتخابات افغانستان با توجه به حرکت هایی که از طرف همه جناح صورت میگیره کنون؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با تقدیم سلام به دوستان شامل بحث و بیننده های تلویزیون. ما دو مرحله انتخابات سال 93 را به عقب گذاشتیم. در مرحله اول و مرحله دو مردم افغانستان، کمیسیون انتخابات، حکومت، احزاب سیاسی، جامعه مدنی از این چشم پوشی نمیکنه که در هر دو مرحله شاید تقلبات و تخلفات انتخاباتی صورت گرفته باشه. اما سوال مردم افغانستان ای است که تقلباتی که در مرحله اول صورت گرفت چرا مردم به جاده ها نبرآمد و این اعتراضات چرا در همون وقت نبود؟ و وقتی که مرحله دوم انتخابات هنوز اعلان نشده است و قبل از وقت طرفداران و حامیان یک کاندید مشخص و جاده ها میبرند و اعتراضات صورت میگیره، بیشتر مردم افغانستان این سوال است که چرا امی اعتراض در مرحله اول انتخابات که وقتی که دو کاندید پیشتاز اعلام شد که به دور دو باید اینا به رقابت برند در وقت صورت نگیره؟ حال بس همین است، زمانی که نتیجه انتخابات معلوم نیست، تاکنون از طرف کمیسیون هم اعلان نشده و معلوم نیست که کدام کاندید چقدر رأی گرفته و بحث اعتراضات مطرح است. بنابراین سوال مردم ما این است که میگذاشتن که تا نتایج ابتدایی انتخابات و بعدا اگر با او قناعت نمیکردن نتایج نهایی انتخابات دور دوم اعلان میشد، کاندیدها هر کدام حق داشتن که اینا اعتراض داشته باشند، خصوصا در نتیجه اعلان نتایج ابتدایی که هنوز هم اینا فرصت داشتن که باید به کمیسیون شکایات انتخابات اینا شکایات خود میدادن تا به قناعتشان پرداخته میشد و یا یکی نتایج انتخابات میپذیرفتن. مردم افغانستان میگن که ما از 2 سال به این طرف انتظار ازیر داشتیم که 2014 چی میشه و انتخابات 1993 چی میشه، اما امروز در نتیجه اعتراضات اینا به آینده فرزندانشان و نسل آینده افغانستان میاندیشن که خدا ناخواسته این حوادث به خاطر از اینکه یا به قدرت یک فرد، یک شخص یا گروه برسه و کسی دیگه نرسه، افغانستان به خدا ناخواسته به بحران بره. بنابراین این سوال پیش مردم افغانستان است. ما باز هم تاکید به این میکنیم که اگر در انتخابات تقلبات و تخلف صورت گرفته باشه، کمیسیون شکایات انتخابات من حیث اشخاص مسئول، من حیث یک اداره مسئول که قانون اساسی افغانستان و قانون انتخابات به رضا حق داده، میگذاشتن که اونا در این رابطه تصمیم میگرفتن. اما طرف مقابل تیم آقای عبدالله است بیشتر روی استقلالیت کمیسیون شک داره. زمانی که روی استقلالیت کمیسیون شک موجود باشه، پس به عملکرد کمیسیون هم شک داره. میم به حدود 6 هفته قبل از انتخابات، در صورتی که به افراد کمیسیون و عملکرد کمیسیون شک و تردیدی وجود داشت، قبل از اینکه انتخابات مرحله دوم سپری شود و نتایج تا اندازه برای هر دو کاندید و حامیانشان برملا شود، در این مدت 6 هفته باید تیمی که اعتراض داره بر بی‌طرفی کمیسیون انتخابات و کمیسیون شکایات انتخابات، در این 6 هفته باید این سوال اینا در هم وقت بکردن. این سوال در وقت ارائه میشه که نتایج انتخابات برای مردم افغانستان و کاندیدها ارائه شده. بنابراین پیش ما سوال این است که اگر اعتراضی وجود داشت بعد از اعلان نتایج ابتدایی دور اول و نتایج نهایی دور اول انتخابات، این اعتراض بجا بود که اگر میگفتن که فلان شخص باید در کمیسیون نباشه و یا به استقلالیت کمیسیون انتخابات ما شک داریم. این شک در وقت برملا شد، در وقت اعلان شد که نتایج انتخابات در مرحله دو هم به مردم افغانستان و هم به حامیان و خود کاندیدها اینا تا یک اندازه برملا شد که نتیجه چی خواهد بود. خب آنچه که
در خصوص بروز مشکل در قضیه انتخابات مطرح میشه. بیشتر فکر میکنید که ناشی از رقابت ها بین دو کاندید و قدرت طلبی در بین دو کاندید و یا هم مداخله های مدیران اول کشور؟ تشکر با عرض سلام به محضر شما و میمانان و تلویزیون و بینندگان شما. ببینید، به نظر ما علت العلل و یا عنصر اصلی که انتخابات ما و شما را و حماسه ملی ما و شما را، امانت مردم را امروز به چالش گرفت و به چالش کشان یک نقطه است. او عبارت از این است که چون این موضوع یک موضوع بسیار مهم و بسیار دارای یک بالاخره اعتماد ملی بود، ولذا با این پروسه با احتیاط برخورد میشد. به این معنا شما ببینید در رأس رئیس جمهور و مدیران ارشد اردو کمیسیون و طرفهای قضیه، یعنی همون دو تا کاندید پیشتاز که به دور دوم آمد، نهایت تلاش و احتیاط را انجام میدادند تا شفافیت و اعتمادی در بین طرفهای این مشارکت یعنی از بین نمی رفت و عامل اصلی کشماکش ها و به سمت سوی بنبست رفتن و به طرف خدای نکرده بحران رفتن به اعتمادی که در این بین با وجود آمد، این علت اساسی است. به این معنا شما ببینید باید جناب رئیس جمهور و در رأس مدیران کمیسیون سعی میکردند که اگر در لابلای جریان و این پالیسی اگر شکی، شبهه، ادعای، اعتراضی، اشکالی، انتقادی اگر آنن به وجود می آمد، فوراً در اونجا متوقف می شدن. متوقف به این معنا که روی از او مکس می کردن و پاسخی روشن می دادن. یگانه رای علی که اعتماد و دیوار بلند اعتماد برهم ریخت و در اینجا کشمکش آغاز شد به خاطر نبود دقت و ظرافت در شفافیت و نبودی یک بالاخره ظرافت دقیقی برای حفظ اعتمادها. چرا؟ شما به همه دنیا میبینین و تنها اونری مدیران انتخابات و در رأس رئیس دولت در همه دنیا ای است که اعتماد طرفها را حفظ میکنه. رمز کار در اینجا است. حال اینکه اعتماد طرفها تاکنون حفظ نشده، ضعف در کجا بوده؟ عرض کردم یعنی باید مدیران متوجه از این قضیه می بود. من یک نمونه میگم. با ادعا کس نمیتونه کسی را متهم بکنه، برایت آلت اصلی هست از لحاظ حقوقی و قضایی، ولی وقتی که یک حرکتی نشان داده شد، مثلا جناب رئیس دارالانشا و یک سرصدایی شد و تصویری ویدیویی به دست آمد که خود ایشان به خاطر کمبود اوراق رایدی در فلان جایی بالاخره اطراف کابل صندوق انتقال میده. اولا احتیاط وقتی من میگم که ظرافت در کار بد می بود، این می بود خود جناب رئیس دانشگاه کار نمیکرد. این صندوق را در اختیار کمیسیونی ولایت کابل میگذاشت، میگفت در فلان نقطه و به ما راپور آمده که در اینجا اوراق رایدی کم است. بهترین راهی بود. امروز جنجال نبود. یک دو این کار نشد، سهو شد، غفلت شد، سلیقه گرایی شد. وقتی که این حادثه بروز داده شد و همگی ما و شما دیدیم، بسیار به سادگی جناب رئیس جمهور و خودی بالاخره رئیس کمیسیون انتخابات میفتن، اشکال نداره، با عنوان ناظر، با عنوان یک روشن کردن قضیه، بیاین هر کسی ادعا داری تیم تداوم و تحول یا تیم اصلاحات همگرایی است یا هر کسی هست، شما بیاین ما به درک فضای صمیمی میشینیم و رفع ذهنیت میکنیم و او سوی زن شما چی میکنیم؟ مرتفع میکنیم. بسیار به سادگی این مشکل مهار میشد. و به قضیه های دیگه مثلا از طرفی گفته میشه که در این مرحله شرکتی مردم نسبتاً پایین بوده، ولی بالاخره بی‌درنگ
کمیسیون میگه که نه بالای 7 میلیونه ذهنیت پیدا میشه. یعنی اینجاست که اعتمادهای طرف چی میکنه؟ پایاش میلرزه، یعنی میشکنه. در اینجا بسیار به سادگی از اینکه اینا بیان بالاخره موضع بگیرن و این طرف هم سرصدا بکنه و این طرف هم تن نده، بسیار به سادگی باید تفاهم بین بشینین. کمیسیون در خدمت شما، یعنی دفتر در خدمت شما. ما آمار داریم، با ما از کل ولایات آمده که بلی شرکت اگر در یک جا کم بوده بلی در جای دیگه بیشتر. حال این که بیشتر فضا مدیریت نشده، اعتماد سازی نشده و در خصوص حل مشکلات گام‌های جدی برداشته نشده، فکر نمی‌کنید که حکومت و یا هم مدیران انتخابات در صدد ایجاد بحران بودند؟ وقتی که اعتماد یا دیوار اعتماد از بین بروه و هر کسی به خاطر خودش و به خاطر موفقیت خودش و به خاطر منافع خودش سعی میکنه که جو وضعیت را به نفع خودش ترسیم بکنه. این یک چیزی قاعده عمومی است همه دنیا. وقتی گپ سری بود که ما از اول یعنی مدیران انتخابات سعی میکردن که این بی اعتمادی را یعنی زمینش فراهم نمیکردن. شما ببینید وقتی که در اینجا گفته میشه که در یک ولایت به تعداد نفوس در اینجا اوراق ریدی استعمال شده، این یک ادعا است، درسته؟ از طرف یک تیم بسیار با خوبی و با خوشرویی و بسیار با مقبولیت از طرف کمیسیون طلب شوه و نماینده از این تیم یا ستادی که اینجا نمایندگی میکنه بگی برادر جان شما ادعاتون درسته، عریضه خود نوشته کردین و ما به عریضه شما عادلانه و شفاف پاسخ میگیم تا قناعت شما به ملای مردم چی شوه گرفته شه. اینا دلایلی هستند که متاسفانه وضعیت ما شما را به طرف نابسامانی برده. تشکر. بالاخره تمام این بازی میان کمیسیون، دو کاندید و حکومت سرنوشت افغانستان به کجا خواهد کشاند؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با اجازه دوستای خیلی محترم و سلام و احترام به بینندگان گرامی. این استقرار، امنیت، استقلال و رفاه از همه جنجالایی که فعلا است از یک اولتر است. هر چی شو هر تیم برنده شو با ما مهم نیست. مهم است که حکومت باشه، استقرار باشه، امنیت باشه، طرف بحران نره. اول و دوم خیلی جای تاسف است که با گذشت تقریبا 1.5 دهه با حشر عمومی جامعه جهانی که دیجا آمد، با تمام تکنولوژیش، با تمام تجاربش، با تمام امکاناتش، با کمال فیاضی، با دست باز سخاوت هم که دیجا دادن، هر چی خواسته بودن از ترینینگ کردن کپاسیتی بیلدینگ یا با ارتقای ظرفیت کارمندان تا میز چوکی تا هر نوع کمک از جامعه جهانی آمد. ولی باز هم ما نتوانستیم یک اداره بسازیم که در حالت بحران نیمه مدیریت کنه یا اطراف زی دخل یک نسبی سرش خانه باشه که اداره میتونه ما را یعنی گپش بشنویم یا تا یک اندازه قناعت ما را فراهم میکنه. مشکل این است که ما تراجع قهقرایی کردیم. ما 1.5 دهه بعد وقتی جنجال یک اندک پیدا میشه و هم خوش به حال مردم که تا حال هیچ نوع واکنش تون نشون ندادن، باز هم ما به حال رسیدیم که از بیرون ما کمک طلب میکنیم شما بیان که میان ما یک قضیه را حل فصل کنین. پس معلوم میشه وقتی که دو جانب قضیه قوی هستن، اینا میگه که ما سریع تن نمیتیم، بیکار که شده خوب شده بد شده نزاع دارن. اینا که از نهادهای مدنی ما شما یا نهادهای دولتی ما شما متنفر هستن یا اشخاص نیست که اینا میان جواب از مراجع دولت حل فصل کنه. پس این قضایی که در 1.5 دهه میان مردم حل فصل میشد پس معنیش همین است که وام عادلانه نبوده دیگه، چون کدام اداره نبوده که اینا را به عدل در نتیجه تمام وضعیت موجود فکر میکنید که شکنندگی ها بیشتر طبیعی است. ببینین اگر ما با سادگی بگیریم بعض قضایا را امکان داره که حالات تو را غلط ثابت کنه یا واژگون شود. صحیح است که بعض نهادها که مثلا یا دکتر صاحب اشرفانی است یا دکتر صاحب عبدالله است فعلا کدام سمت دولتی ندارن، ولی یک کتله عظیم مردم تحت رهبری از جمع شدن، از خانه برآمدن، رای دادن تحت شرایط هر چی که شما توصیف میکنین بد بود، باز مردم آمدن حماسه آفریدن. ولی پس ما نمیست که این مردم باز میتونن مردم هم به طرف دیگه هم ساق بده. پس ما رهبرای سیاسی را نادیده باید نگیریم ما و دیگه یک جای خوشبختی شاید همین باشه که اگر بیشتر ما شنیدیم هر دو تیم تن دادن که اگر جامعه جهانی خصوصا ملل متحد اگر میانجیگری کنه ما آماده هستیم که با میانجیگری با قضیه حل فصل کنیم. ما بالاخره کدام مرجعی است که مردم به او تن میده، کدام مرجعی است که آماده پذیرش عرایض از است، کدام مرجعی است که آماده میانجیگری از است. یه برای ما شما اقلا مینیس یک ملت نیم، مینیس یک کسی که شاید از بحران میگریزیم یک راه مخرج باشه که برای ما یک آینده مطمئن و امیدوار کننده را به مردم نشان میده. ولی
اگر خدا نکنه مثلا خدا نکنه یعنی جنگ هم نشوه، همچون تظاهرات مدنی ادامه پیدا کنه، 4 طرف کابل مردم بیا هزار نفر بشینه، اگر ناره پلیس متواصل به زور میشه، به زور میخیزونه، بازم غلمغال است. اگر نمیکنی بازم امی تیر زندگی که به حرکت آمده او اقل متوقف میشه، پنچر میشه. حال بحث این است که میزان شفافیت در انتخابات چگونه تضمین شود. اگر قضیه به طرف تیم آقای عبدالله به نفعشان تمام شود، مورد اعتراض دکتر اشرف غنی احمدی صورت میگیره. اگر به نفع دکتر اشرف غنی احمدی تمام شود، به اعتراض دکتر عبدالله ببینید آخر خیلی حال بالاخره این شفافیت چگونه تضمین شود و بالاخره چگونه قناعت داده شود به این دو کاندید؟ ببین خدا کنه که من کلمه مالیزیش نباشه، اینا خوشتکار نیستن که اینا تو زید کنه که هر گپی که اینا میگن تا آخر مکم شوه. آخر جای نزاع که باشه، یک تنازل یک چیز است، مردم از او کار میگیرن. یک واژه دیگه ما شما داریم که منصفین. وطن ما شما وطن جرگه ها است، وطن عنعنه است، رسوم است، رواج است. اکثر قضاهای ما شما بیرون از مراجع دوایر دولتی ارگانهای عدلی قضایی حل میشه. مردم اصلا اینجا طالب به وطن یعنی دلسوز هستن، به وطن رحم دارن، به وطن بسیار احترام قائل هستن. ولی جای نرسیده که ما بیخی مایز باشیم. ما و دیگه می دو اشخاص بزرگوار که شما نام گرفتین، وقتی که اینا کتله از این مردم میتوانن که رهبری کنن، خیلی چی عجب است که اینا تا یک گپ بیخی بند مانه که گپ ما صحیح است. خیلی گپ تو صحیح، گپ از این صحیح باشه. خیلی منصف چی میکنه؟ کارشان همیشه فقط ادعایشانه، یا کدبی یا شفاهی بگوین، باز کار منصف از هر کس که ناتن دادن، یا اداره دولتی یا کسی که دیگه باشه، با فیصله وا میکنن. آره علی تراس که ما داریم تا وان اندازه ما حق داریم اعتراض کنیم، حالا شما هم تا این اندازه بگمان حق داشته باشین و یکی چی فیصله میشه او کار منصف یا جانب ثالث است. ما یقین داریم به بلوغ سیاسی هر دو بزرگوارا که کلان هستن و حتما این مردم که بالا از جایی که اعتبار کردن نکنن که مردم طرف بحران، طرف یک بیداره، طرف یک جنگ ساق بدن. آقای فرهنگ، حرکت‌های شتاب زده از طرف برخی از کاندیدا پیش از این که نتیجه اعلان شود بحث تقلبات و تخلفات یا مطرح میشه. این حرکت‌ها چقدر حرکت‌های بجا بود؟ کاملا بجا نبود. این آغاز شد از روز انتخابات. ما شما شاهد هستیم که رئیس کمیسیون مستقل انتخابات در شام بود یا یک روز بعدش بود، درست به یادم نمانده، در کنفرانس مطبوعاتی خود گفت که زیاده در حدود 7 میلیون نفر در این دور دوم انتخابات سهم گرفتن. از کجا بود؟ از کجا به دست آوردی سایره؟ و من به یاد دارم که یکی از کاندیدا آقای دکتر اشرف غنی در کنفرانس مطبوعاتی که امروز داد گفت که نه، زیاده از 7 میلیون اشتراک کردن. ولی لحاظ خودش معلوم نشان میده برای ما که بدون از اینکه اینا حتی یک برآورد را انتظار بکشن که صورت بگیره بر اساس تکنیک هایی که در احصایه وجود داره، بر اساس از او در کشوری که نفوس شماری معلوم نیست، تعداد اصلی کسانی که واجد شرایط رایدی از من معلوم نیست، اما تخمینات اصلی علم احصایه بعض روش ها داره که بر اساس از او یک تخمین صورت گرفته میتونه. او صورت نگرفته، اینا از خود اعلان کردن. همین اعلان کردن به ذات خود شک و ابهام به وجود میاره که چطور فوراً در دیگه کشورها مثلا انتخابات صورت میگیره در ظرف 1 ساعت همون نتیجه ابتدایی را اعلان میکنن و بعد از در جریان چند ساعت آهسته آهسته تعدیلات میشه، اما از اون محاسبه ابتدایی بسیار تغییر نمیکنه. چرا اونجا وسط وسایل دارن، نفوس شماری دارن، شعبات دارن، تکنیکای بسیار پیشرفته دارن. ما او چیزا رو نداریم، فاقدش هستیم. ایناله نتیجه این میشه که دو نامزد ریاست جمهوری یا دو کاندید که اینا یکی از اینا باید رئیس جمهوری شود به کلی با هم دیگر به اعتماد شدن و از اون مهمتری که ملت افغانستان سر از اینا به اعتماد شدن. ملت افغانستان نه تنها سر کمیسیون ها و طرز کاری از اینا، بلکه سر خود کاندیدا که هم عجولانه رفتار کردن و اعلان کردن که ما برنده شدیم. مثلا تیم دکتر صاحب عبدالله هم در اون شب اول یا دوم اعلان کرد که ما برنده هستیم، دیگه حتی جشن گرفته شد دیگه شد. یا کلش اقدامات پیش از وقت بود که یعنی در ایجاد فضای بی‌اعتمادی نقش هم در خود دو کاندید داشت. وام داشتن، مدیریتش هم داشته، حکومت هم داشته، هیچ کس وظیفه رو درست اجرا نکرد. کلی یه طور فکر کردن که اینمی مردم آمدن رای دادن، نگاه یک عدد اعلان میکنیم بدون از یک پشتیبانی بگردن که در مابین چی چیزا رخ داده. ما دیدیم که به خود روز انتخابات چی واقعا رخ داد، بعد از اون چطور درست جدی نگرفتن، اما تو سر به خود اعلام کردن جدی‌تر شد تا به امروز. من این گپ به کلی تایید میکنم از آقای بدر که ما بعد از
یک و نیم دهه توانایی از این پیدا نکردیم که کار خود ما انجام بدیم. اعلان کردیم که در کمیسیون های ما دیگه خارجی ها نیستن، اما پس در وقتی که میبینیم که بحران آمد و بحران هم مدیریت کردن نمیتونیم، فقط میگیم که بیای سازمان ملل متحد. سازمان ملل متحد چی کرده میتونه؟ هیچ کرده نمیتونه. پس به میدو کمیسیون مراجعه میکنه که شما چی کردین، بیاین ما این مورد مطالعه قرار میدم. پس به اعتمادی مردم به ملل متحد زیاد میشه، میگه تو به مو کسایی که ما اعتماد نداریم پس میری به نتایج کار از اونا مراجعه میکنی. فلذا ملل متحد اینا در اینجا به این شکل نبودن که انتخابات را از اول تا آخرش مدیریت میکردن. اینا اطلاعات خود را از این نهادها میگرفتن. این نهادها ناتوانی خود متاسفانه نشان دادن. با توجه به تجربه‌ای که در گذشته ما از نقش ملل متحد در قضایای دموکراتیک افغانستان داشتیم، بخصوص انتخابات‌های گذشته، حال فکر میکنید که ملل متحد چی نقشی را بازی خواهد کرد در حل فصل مشکلات ملل متحد خود از خود کدام مکانیزم خاص نداره که بره تمام آرا را سر از نو بگیره، قرنطین کنه، در یک جای بانه، باز یک تعداد اشخاص از طرف خود موظف بسازه که بیاین اثر حساب کنین یا اتر کنین یا ببینین که در کجا تخلف صورت گرفته، ای اسنادی که پیش میشه در کدام اندازی اسناد صحیح است که ثابت کننده تقلب است. ملل متحد ما اعلان هم کرد، گفت ما میبینیم که می کمیسیون سم شکایات نتیجه نهاییش چی میشه و چی میگه، به این چیزا زیادتر خود مصروف میسازه. اما ما به این عقیده هستم که ما پروسه افغانی بسازیم. همیال در داخل افغانستان کسانی هستند پیدا میشن که در مجموع نه به این گروه نه به او سمت نه به او سمت بستگی ندارند، اما برای صحتمند ساختن انتخابات مردم افغانستان که خالصانه رأی خود دادن دستن در کار هستند که موضوع را روشن بسازن، اقلا یک تفاهم بین دو نفر پیدا کنند. در این حتی اعضای اردو استاد انتخاباتی اردو کاندید حضور دارند، کسانی که متوجه شدند که به اصطلاح دموکراسی افغانستان از مسیر خود خارج شده. اونا میخواین ولو که با یکی از می کاندیدا نزدیک هستند، میخواین کاندیدا را سرشان فشار بدهید با آن بیش شدین. و یک نقطه‌ای که بسیار اساسی است که در این مقطع زمانی باز هم اگر اردو کاندید امی میانجیگری یک تعداد نهادها و اشخاص و نخبگان و کسانی تجربه داره، کسانی استادای پانتون دیگه و دیگه که همگی میخواین که سلامت رایگیری در افغانستان باشه، به امروز از اینا بشینن و با هم یک تفاهم کنن و میفهم یقین دارم ما خود ما افغان‌ها یک راه بیرون رفت پیدا کرده میتونیم. اگر باز بگذارن به دست جامعه بین‌المللی ما یک اندازه تشویش ازی دارم. تشکر. آقای مرسیال، حال فکر نمی‌کنید که هر دو کاندید حاله دست و اما مهره‌های بازی مدیران اول کشور گشته باشه در انتخابات افغانستان؟ ما فکر میکنم که هر دو کاندید برای پست ریاست جمهوری افغانستان کاندید بودن، نه برای ازی که با یکی دیگه معاملات اینا انجام بدن. چون برای پست ریاست جمهوری کاندید بودن مهره‌های بازی که اشخاص و افراد در داخل افغانستان هم نیستند، در بیرون از افغانستان هم نیستند. اما سوال برای در رابطه با روند انتخابات ای است که هر دو کاندید مخالف تقلب و تخلف در انتخابات است. هر دو کاندید میخواهد که شفافیت در انتخابات تأمین شود. هر دو کاندید میخواهد که اداره که صلاحیت نظارت از روند انتخابات داره اینا باید اینا انجام بدن و به سلامتی اینا انجام بدن تا در نتیجه شفافیت رئیس جمهوری مشروع افغانستان انتخاب شود. اما بحث در این است که امروز ما قبل از اعلان نتایج انتخابات، خصوصا نتایج ابتدایی انتخابات، مردم افغانستان یک بخشش، یک تعدادش حامیان یک کاندید مشخص روند انتخابات به چالش کشانید. این برای مردم افغانستان سوال برانگیز است که این همه پیش‌داوری ها قبل از وقت بود که در مرحله اول یا در دوره اول انتخاباتی صورت نگرفت و آل گرفت. این به معنای عزیز که شاید اتو پیش بینی شده باشه که یک کاندید در نتایج انتخابات در مرحله ابتدایی و نهایی بازنده انتخابات باشه. بنابراین این برای مردم افغانستان سوال برانگیز است که چرا قبل از اعلام نتایج این کار شد. ما بس دوباره که به پرسش شما بیاییم، ما فکر نمی کنم که مهره‌های بازی حلقات مشخص در داخل و یا بیرون انتخابات بیرون از افغانستان اما بس بر این است که حکومت این دو کاندید به جان هم مندازن و بالاخره ایجاد بحران و تداوم حکومت آقای کرزی. حکومت اگر ما اشخاص و اراکین
کابینه افغانستان و حکومت افغانستان در حکومت‌های محلی بدانیم. ما در روند اول انتخابات هم دیدیم، در روند دو هم دیدیم که اشخاص و افراد به حیث اتباع افغانستان از کاندیداهای مشخص اینا حمایت‌های مستقیم و غیر مستقیم کردن که اینا مطابق قانون نافذه افغانستان اینا حق داشتن که به یک کاندید رای بدن و یا حمایت بکنن که از او استفاده های سو صورت نگیره از موقف های دولتیشان. این هم در دوره اول صورت گرفت، هم در دوره دوم. بنابراین کاندیدها مهره های بازی حکومت و یا اشخاص و افراد در رأس دولت قرار نگرفته. کاندیدها میخواهد که شفافیت انتخابات تامین باشه، کاندیدها میخواهد که به اساس آرای شفاف مردم افغانستان مشروعیت انتخابات از طرف کمیسیون مستقل انتخابات اعلان شود. لیکن امروز که این موضوع به چالش کشانیده شده، خوشبختانه هر دو طرف، هم دکتر صاحب اشرف غنی احمدزی تیمش و هم دکتر صاحب عبدالله تیمش نظارت سازمان ملل متحد بر روند انتخابات قبول کردن. یک چیز باید ما تفکیک بکنیم، مداخله و میانجیگری را با نظارت باید از هم جدا بکنیم. هم سازمان ملل متحد نگفته که ما میانجیگری میکنیم بین هر دو تیم و یا هر دو کاندید، و نه کاندیدهایی را گفتن که میانجیگری بکنن، برای اینکه میانجیگری قضیه سیاسی است. اما نظارت بر روند انتخابات اینا حق دارن. صلاحیتش ادارات دولتی افغانستان که کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون شکایت انتخابات است، اونا باید باشه. سازمان ملل متحد نمایندهش اعلام هم کرد که ما بر مسائل تکنیکی و روند انتخابات مداخله نمی کنیم، ناظر هستیم، اما در رابطه با قضایای سیاسی افغانستان ما بیانجیگری میتونیم. چیزی را که ما امروز با حیث اتباع افغانستان، با حیث حامیان یک کاندید و یا دیگر کاندید از اینا از سازمان ملل متحد تقاضا داریم، اون را ما نظارت تقاضا داریم، نه ای که صلاحیت نتایج انتخابات ما به سازمان ملل متحد یا یک اداره دیگه بسپاریم. اینا ناظر قضیه بوده میتونن، ناظر روند انتخابات بوده میتونن، اما میانجی و تصمیم گیرنده بر روند انتخابات اینا نیستن. کمیسیون مستقل انتخابات و کمیسیون شکایت انتخابات است. آقای بلخابیال، دفتر سیاسی سازمان ملل متحد در کابل گفت که پذیرفت که 7 میلیون شرکت کننده در انتخابات موجود بوده. تیم آقای عبدالله اعتراض بر این دارند که 2 میلیون و یا هم 5 میلیون و یا هم بیشتر از 5 میلیون شرکت کننده بوده در انتخابات. آن زمانی که ملل متحد میگه که 7 میلیون شرکت کننده موجود بوده و طرف مقابل هم بر امین موضوع اعتراض داره، فکر میکنید که نقش خوب بتونه بازی بکنه در خصوص حل معضله انتخابات افغانستان؟ ببینید شما، سازمان ملل نمایندگی از او که آمده به عنوان نظارت و شفافیت و پاک بودن آرا از تفکیک پاک بودن آرا از آرای ناپاک، این البته یک قدم خوب است. سازمان ملل در رأس همه کشورهای دنیا است و ما بیگانه از اون نیستیم، ولی در یک مشکلاتی مثل که در افغانستان رخ داد، اونا میتونه بیاید در اینجا نظارت بکنه یا در روند شفافیت با ما یک همکاری بکنه. اما ببین شما، بحث در کجاست؟ چنانی که من مطرح کردم که دیواری بی اعتمادی در بین کمیسیون و طرفهای قضیه با وجود آمد و از اینجا مشکلات نشد گرفت. باز من این عرض میکنم که هنوز باید کار بکنه و از نماینده سازمان ملل با همو روش نظارتی که داره و این کاری که میتونه انجام بده و کمکی که به ما به این پروسه ملی ما انجام بده است که 2 مرتبه اعتمادی کاندیدا را به عرض کمیسیون برگردانه و کمیسیون را متقاعد بسازه تا کمیسیون واقعا در یک فضای شفاف، عادلانه، مشروع، بسیار روشن به ملای مردم پاسخ بگه. شبهاتی که وجود داره، اعتراضاتی که وجود داره، تخطی، تخلف، تقلباتی که وجود داره طبعا وجود داره، ما شما هممون میدونیم. و اون چند تا اعتراضی که از یک تیم شده، بحثی همه بالای 7 میلیون، بحثی جناب رئیس صاحب دارالانشا، بحثی که در برخی ولایات به تعداد نفوس از اینا اوراق به صندوق انداخته شده، اگر به اینا جواب روشن و پاسخ روشن داده شود و اعتماد طرف را جلب بکنه، یک راه حل انشالله پیدا می شود و من و شما از این بحران، از این تشویش، از این سردرگمی، از این وضعیت بسیار نابسامانی که واقعا نرخ‌ها بالا رفته، بیکاری‌ها به اوج خودش و امروز ما در مجلات خواندیم که روزی بالای 2000 پاسپورت توزیع میشه برای رفتن به بیرون. اینا همه وحشت است برای افغانستان. ولی به خاطر جلب اعتماد
و کاری که میتونه نماینده سازمان ملل بکنه و این اعتراضات را بسیار شفاف بالای کمیسیون ها به نظارت قوی و دقیق بکنه تا اینا پاسخ بگه، تا طرف قناعت بکنه، نه که اینا دور بعد اینا نزدیک بیه و ببین از نزدیک بالاخره و جایی که اینا ادعا داره، اشکال داره، اعتراض داره و قناعت از اینا گرفته شوه، اگر تقلب تصفیه شوه، اگر تخطی به جزا رسیدگی شوه و لذا اگر یک رقم تفاهم در یک فضای صمیمی پیش بیه، به نظر من مشکل حل شد. نگرانی همین است آقای بلخاوی. خب زمانی که با توجه به حرکت هایی که کنون موجود است از طرف هر دو کاندید، اگر سازمان ملل متحد هم بیاید نظارت بکنه و داوری بکنه در بین این دو کاندید و بالاخره مورد قبول یک از کاندیدا قرار نگیره، باز هم وضعیت به کدام طرف؟ باز برمیگرده گپ به گپ اول که بعد اول هر دو طرف را قناعتش حاصل بکنه و رضایتش حاصل بکنه تا اونا تن بده که بلی ما به نظارت شما باور داریم و وقتی نظارت شما شفاف و دقیق باشه ما به فیصله چیز و قبول میکنیم. اونگاه اگر این اعتماد به وجود آمد طبعا هر دو طرف قضیه چی به نفعش باشه چی به ضررش باشه باید قبول بکنه، نهایتا باید قبول شود، دیگه راه نداره. وقتی که پاسخ داده شود، وقتی مشکلات تفکیک شود، اعتراضات تفکیک شود و این تخطیات، تخلفات، تقلبات اینا بالاخره تفکیک و جدا شود، دیگه تیم معترض چی میخواد؟ کل ادعاش همین است که ما یک مورد، دو مورد، سه مورد، چهار مورد، 10 مورد ما شکایت داریم، به اینا شفاف رسیدگی شه. وقتی که این قول نماینده سازمان ملل بده طبعا اینا می دیگه خب اظهار رضایت کردن دیگه ما شما دیدیم. تشکر آقای بدر. خب با توجه به این که شما گفتین که ما در طول 1.5 دهه این توانایی رو پیدا نکنیم تا مشکلات ما را خود حل بکنیم، حکنون که پای سازمان ملل در قضیه انتخابات افغانستان دخیل شد، شما چقدر خوشبین بر این هستین که نقش موثر در حل مشکل انجام بدن؟ ببینین هر ارگانی که میه یا هر اداره که میه، هر دوست خارجی که میه، منجر به صلح شب استقبال میکنیم. ما با کمال تاسف البته که پیشتر گفتیم ما نتوانستیم که با یک اداره داشته باشیم. او حقا هر کسی باشه جانب حقوقی قضیه نیست و دو جانب دخیل قضیه بالاش اعتبار کنه. به نظر من در کل جهان یک امر معمول است و مشکل نیست. باز سازمان ملل که یک اداره مربوط به یک کشور مخصوصی نیست، با کل اسم ما موضوع هستیم. به این خاطر به نظر من اگر اینا بتوان حل کنه خیلی خوب میشه، بد نیست. و دیگه به نظر من پیشتر شما یک سوال داشتن که این دو کاندید محترم مهرهای اصلی بازیکنان قدرت شده باشه. من میگم قضیه شاید برعکس باشه، چون که او خوب منتهی از گپشان خلاص میشه، چون که بعد از اگر جناب کرزی با کابینه که دوام پیدا کنه یک خلای قانونی به وجود میاد، نمیتونه ادامه بده. قبل از اینکه از جانب مشخص مشروعیت کسب کنه نمیتونه که ادامه قدرت به این منوال که حال است باشه. من میگم شاید جنگ اساتید دولت است، جنگ مراجع دولت است. حاله افراد ذی نفوذ داخل دولت که است و بعد پشتوانی دو کاندید میان خود جنگ دارن. همه فیرن که بعضی افشاگری ها، بعض موزگیری های تون، بعض موزگیری های ثابت قدمی که ما میبینیم، ما این به نفع دو کاندیدی که بالقوه آینده زمامدار افغانستان هستند به نفع از یا به شکل از اشکال کار میکنن که باید اینا محروم نباشن. یعنی به عبارت دیگه بگوییم که جنگ در اوج قدرت رسیده میان اساتید دولت، میان ادارات دولت، میان افراد زی داخل قضیه هستند. حالا ببینید که در دنیا به نظر من هیچ مشکل نباشه که اگر آدم بخواد او را حل نکنه. مشکل انسان ایجاد میکنه او را کلان میکنه، اگر بخواد حل کردن میتونه. اینجا خب ما شما تا حدی نرسیدیم ما که خدا نکنه کشت خود شده باشه، خدا نکنه به حد که حرمت یک کس منتج شده باشه. فقط تنیش لفظی هم در چوکات ادب است. حالا میشه که گروه دیگه بیا سالیس بالخیر بیا که اینا را بتوان از بزرگای وطن، از رشته فدای وطن، از خبرگان نخبگان وطن عالم وقت است و یقین داریم در دو تیم از یام با وجود از اینکه حدت داره موضوع داغ شده، بازم در تیم از یام بعد افراد مخلص وجود داره. نگرانی از این است. تیم آقای اشرف غنی احمدزاده میگه که ما بیشترین آرا را کسب کردیم، تیم آقای عبدالله میگه که بیشتر از 1 میلیون تقلب شده. اگر بیایم پس چگونه واقعا این نکات اساسی قضیه رو بپردازیم، حالا تاجک معلومات داریم تقریبا چیزی اضافه از 600 شکایت دکتر سید عبدالله درج کرده تیمش و 550 یا اگر امکان داره معلومات دقیق تر نباشه دکتر سید اشرف غنی و تیمش درج کردن علیه دکتر سید عبدالله. و این شکایت ها را در کاتگوری ار ببینه انسان در کدام کاتگوری است. آیا اغفال ابهام در شماره شارع هست؟ قابل حل است. میتونه که گروه دیگه بره که طبق نورم
در حضور داشت ناظرین بیطرف شمارش باز آغاز شود. آیا باز شماری در بعض مناطق مشخص است و میشه که چی شود؟ آیا مشکل به خاطر برگزاری مجدد انتخابات در بعض مناطق است و میشه که آدم سر از بحث کنه؟ آیا مشکل اگر یعنی در بیطرفی یا استراکچر بگیم یا چی بگیم، یعنی ترکیب کمیسیون باشه، اینا از روز اول طوری عیار شده باشن که امکان داره که برای یک نفر کار کرده باشن تا دیگر بزنه، اگر همون تو باشه مجموعاً پروسس زیر سوال میره. حالا فعلا که شما پیشتر اشاره کردین بعض سی دی ها، بعض مثلا نوارای صوتی برآمدن از بعض افراد بلندپایه کمیسیون مستقل انتخابات و بعض اشخاص دیگر، اینا بعد از اینکه شنیده شود چی میگن اینا تعیین واسه جرمی شود، آیا این جرم برمیگرده به شخصش یا متعدی به تمام پروسه بوده؟ این پروسه را زیر سوال میبره یا بعض مناطق خاصه؟ اگر باشه برای مناطق خاص باشه امکان داره که آدم بتونه در اوج انتخابات دیگه کنه. اگر پروسه شمارش باشه و هم قابل حل است. تا حال ناقابل حل نشده، ولی مشکل همین است که هر دو طرف در جای خود استاد باشه، دولت بی تفاوت بمانه، اساتید دولت دو طرف بگیره، یک طرف جانب دکتر عبدالله را بگیره تا مقابلش هم دکتر اشرف غنی را بگیره. دمی جا باز جای تعصب برای ملت هم است، جای تعصب برای حکومت هم است. ما بازم میگیم ما در وطن ما شما تا حدی ما فقیر نیستیم، غنامندی داریم، ما شما بزرگا داریم، ریسفیدا داریم، مردم نخبگان هستند، میتونن اینا برای یک مینیس یک گروه دیگه میان از بشن. چی مشکل است آخر شما بالا کمیسیون که مشکل اعتماد ندارین؟ خب این تو نیست که از کل وطن شما بیزار شده باشید. تشکر آقای بدر. برای جلوگیری از تشنجات و مدیریت بحران افغانستان در مقطع کنونی نیازمند به چی برنامه است؟ به عنوان جنبندی از چهار میمانم یک دقیقه میپرسم. آقای فرهنگ. ما به یقین هستم که ملت افغانستان همونطور که انتخابات بسیار خوب به سر رساند میتونه قانع شود اگر همونطور که گفته شد یک تعداد کسانی که اونا به هیچ یک از دو طرف بستگی ندارن و سلامت افغانستان و آرای مردم میخواهند به اینا موقع داده شود تا در پروسه داخل شوند و همین سوء تفاهمات، همین مشکلات، همین استکاکاتی که پیدا شده این را حل کنند و افغانستان به یک مسیر درست قرار بدن و پس بی‌اعتمادی را به تفاهم ملی مبدل بسازند. بسیار تشکر آقای مراسیال. اعتراض در رابطه به 3 نقطه است. بی‌اعتمادی بالای کارمندان کمیسیون مستقل انتخابات که این نهایت دور از وقت است. این باید در روند انتخابات و قبل از انتخابات دوره دوم صورت میگرفت که حالی امکان پذیر نیست که اگر بی‌اعتمادی وجود داشته باشه. اگر امکان خلق اعتماد باشه خوب، در غیر از این بعد از وقت است. نقطه دوم، نفوس بعضی ولایات رویش اعتراض است که به اندازه نفوس در ولایت وجود نداره. ما وزارت انکشاف دهات داریم، اینا پروژه هایی را دارن، شورای انکشافی در ولایات وجود دارن، اونا به اساس از بودجه به ولایات افغانستان به اساس نفوسشان دادن، با او مراجعه شوه. وزارت معارف افغانستان تعداد شاگردای تمام ولایات افغانستان دارند که از بعضی ولایات به طور مثال خوست بین 250,000 اینا شاگرد تخمین کردن که اگر 250,000 باشه تنها پدر و مادرش میشه که 500,000 باشه. بنابراین اگر این دو نقطه باشه این راه حل داره. نقطه سوم تقلب در روند انتخابات است. کمیسیون مستقل انتخابات، کمیسیون شکایت انتخابات در این صلاحیت داره که سازمان ملل متحد، نمایندگی سیاسی سازمان ملل متحد یوناما در این رابطه میتونه نظارت بکنه. این راههای حل است. در غیر از او اگر این راه ها را اینا نمیپذیرن با معنای عزیز که اینا اصلا نتایج انتخابات برای نفی هر کاندید که باشه قبول نداره. تشکر آقای بلخابی. به نظر من یک نکته مهم است که او هر دو کمیسیون انتخابات مخصوصا فعلا کمیسیون مستقل انتخابات سعی بکنه اعتماد سازی بکنه، بار دیگر اعتماد از دست رفته طرفای کاندید را به وجود بیاره و با اونا میدان بده که ما هر گونه شفافیت و هر گونه بررسی و تفتیشی که شما میخواین به این ما بالاخره روی سند انجام میدیم و این تنها راهی است که میتونه سر قضیه را جمع کنه. تشکر. و آقای بدر. ایجاد حرکت ملی متشکل از نخبگان جامعه و از سیاسیونی که طالب بی‌طرف ماندن، سیاسیون مخلص که طالب در تشنجات داخل نشدن و از اهل خبره میتونه که یک تقارب وجهات نظر از یارا فراهم کنه. بعد از این میشه که مراجع قانونیش کار خود پیش بره. بسیار تشکر آقای بدر، آقای بلخابی، آقای مراسیال و آقای فرهنگ از حضورتان در برنامه بازنگاه امشب. با شما تشکر که بعد ما تا کنون 3 ماه دنبال کردید. تا برنامه بعد خدا نگهدار.